بحار الأنوار مجلد 52 تبع دار حياة التراث العربي. تاريخ الإمام الثاني عشر عليه الصلاة والسلام، باب علامات ظهوره، علامات ظهور امام زمان علیه السلام. حدیث 61 این چطور واقع بشود قیامه به حق امام عصر علیه السلام که هنوز اون زندیق از قزوین ظهور نکرده، که وقتی که اون زندیق از قزوین ظهور کرد فربه های اهل قزوین را میدرد. در سابق قزوین این مناطق ایران را اینا را همش قزوینی میگفتند و بزرگان اون دیار را تکفیر میکند و مرزها را عوض میکند و خوشی اون سرزمین را اصلا از بین میبرد. هر کسی که از این زندیق قزوین فرار بکند او را در میابد و هر کسی که با او بجنگد او را میکشد و کسی که از او دوری بجوید او فقیر میشود و هر کسی که پیرو او بشود او کافر میشود. تا اینکه مردم به دو دسته تقسیم میشه، هر دو دسته گریه میکنند. یک کسی گریه میکند برای از خاطر دین خود، یکی هم گریه میکند به خاطر دنیای خود.